یکی دیگه از مسائلی بود که خیلی ها پرسیده بودن و این روزها میبینیم که بعضی از شبکه‌ها مثل ایران اینترنشنال بهش پرداختن، بحث جانشینی علی خامنه‌ای هستش که این روزها در عرصه رسانه‌ای زیاد بهش پرداخته شده. ما طی 3-4 سال گذشته خدمتتون عرض کردیم که بعد از مرگ علی خامنه‌ای ولایت فقیه هم در داخل ایران به پایان خودش نزدیک میشه. این چیزی نیستش که جمهوری اسلامی بخواد یا نخواد، این یک دستور عملهای جهانی هستش که طی 40 سال نیازمند این بودش که یک ورسات یه نوع سیستمی در ایران حکم فرمایی کنه. الان به خاطر اینکه حالا علاوه بر فساد سیستماتیک اکثریت مردم ایران رویگردان شدن از این نظام، برای همین بازی در داخل ایران باید عوض بشه و این روزها که در مورد جانشینی رهبری صحبت میکنن یک بحث حاشیه‌ای هستش. این البته اینا تحلیل منه و خیلی راحت میتونید شما اون رو قبول نداشته باشید، ولی خب مخاطبایی که از قدیم به حال مسائل بنده رو دنبال میکنن متوجه این موضوع هستن که اکثرشون به وقوع پیوست و به خاطر اینکه ما خودمون رو نباید تافته جدا بافته از دنیا بدونیم و تمام روندهایی که در سرتاسر جهان در حال انجام است در داخل ایران هم تکرار خواهد شد. برای همین مسائل جانشینی علی خامنه‌ای مسائل کودکانه‌ای هست برای منحرف کردن اذهان عمومی. جمهوری ولایت فقیه در مهر 1401 با دنیا بست، آن زمانی که فشار مهسا امینی استخوان‌های حکومت رو خرد کرد، عملاً جمهوری اسلامی باج رو داد و بازی رو تمام کرد. الباقی سناریوی مهسا امینی برای نابودی براندازی در داخل ایران بود و عملاً ناامید کردن مردم از براندازی جمهوری اسلامی. و طی این مدت دیدیم که از رضا پهلوی گرفته تا مسیح علی نژاد و حامد اسماعیلیون دستشون رو شد برای مردم و اون اتفاقهایی که در خارج از ایران رقم خورد و نتوانستن یک اجماع علیه جمهوری اسلامی ایجاد کنن نشان دادش که در حال حاضر ما چیزی به نام اپوزیسیون در خارج از کشور نداریم. اپوزیسیون نیازمند به حال کمک‌های مالی مردم هستش و تمام این گروه‌ها علاوه بر این که کمک‌هایی که گرفتن صرف عیش و نوش خودشون کردن و همونطوری که قبلا هم گفتم جنبش مهسا امینی جنبش پایان براندازی جمهوری اسلامی بود و داریم ما میریم به سمت تغییر ماهیت، چیزی که در رومانی و فرانسه هم بر اگه تاریخ رو مرور کنید رقم خورده. برای همین بازی از سال 96 شروع شد، از آن زمانی که ویدیو علی خامنه‌ای در آمد که میگفت باید خون گریست. تحلیل من اینه که خامنه‌ای، شخص خود خامنه‌ای بین سال 95 تا 96 مرده و این شخصی که امروز به عنوان مطهر سگ در درون بیت خامنه‌ای گذاشتن و بر اساس منافع اختاپوس‌های نظام صحبت میکنه داره به پایان خودش نزدیک میشه. بر اساس سال 96 دیدیم که بعد از مرگ خامنه‌ای علاوه بر رم کردن احمدی نژاد و اتفاقهایی که در کشور رخ داد نشان داد که حاکمیت موقعیتش رو تقریباً استحکامی که قبلا داشتش رو از دست داده. برشا قبل از سال 96 هم اتفاقات سال 88 و 76 هم رخ داده بود، ولی اون اتفاقات درگیر میون لابی های اصلی نظام بود و بعد از مرگ خامنه‌ای و بعد از کشتن رفسنجانی عملاً تمام نشان‌ها به سمت خامنه‌ای رفت، بیت خامنه‌ای، و طی چند سال از سال 96 تا به امروز تلاش شده که هیمنه رهبری در داخل ایران شکسته بشه. برای همین خیلی سوال میکنم مجتبی خامنه‌ای رئیسی، گفتم اصلا چنین چیزی نیست. مجتبی خامنه‌ای مرد پشت چهره است، چهرهش رو نگاه بکنید همیشه یک آرامشی در درون چهرهش هست و او بهتر از من و شما واقف بر این موضوع هستش که دیگر رهبری در داخل ایران جوابگو نیستش و مثل اکثر کشورها کسانی روی صحنه میارن که بتواند براشون بازی کنه و این سناریویی هستش که کاملا هدایت شده از سال 96 جلو رفته و همه آماده این موضوع هستن که بعد از اعلان مرگ بر صورت این رهبری که امروز هستش طی یک فرایند چند ساله‌ایش، به هر حال ممکن 1 ساله باشه 2 ساله باشه، به هر صورت ما تحلیل میکنیم یک شورای رهبری کشور رو اداره کنه و بعد از اون هم طبق یک رفراندوم ولایت فقیه حذف بشه. این یک واقعیتی هستش که ما از چند سال پیش به عنوان جمهوری چهارم ازش نام بردیم و عملاً شاید در ظاهر مردم این حس رو کنن که تغییرات رخ داده، ولی خب مافیاها کماکان هستن. برای همین به حاشیه‌های رهبری نباید توجه کرد و متاسفانه
داریم میبینیم که هر روز یک سناریو جدید درست میکنن که مردم سرگرم شن. تتلو به ایران میاد، توماج صالحی آزاد شد، گرفتار شد، گرفتنش، حجاب داره چه این قضیه به هر صورت بکشیده میشه، ولی اصلا به این قضیه فکر نمیکنن که وضعیت معیشت مردم هر روز به مشکل داره میخوره و ما هر روز داریم سندهای BC، الگوریتم‌های BC رو در داخل ایران بیشتر و بیشتر اجرا میکنیم و ما داره به سمت یک استعمار نوین سوق میده. برای همین هیچ فرقی نمیکنه، اینو به شما من بگویم، هیچ فرقی نمیکنه که ما نظام ولایی داشته باشیم یا نظام شاهنشاهی. تمام الگوریتم‌های اساسی جهان که تعبیه شده در حال اجرا شدن، فرق نمیکنه. فرقش فقط در ظاهر هستش که باید ببینیم این ظاهر چگونه تغییر خواهد کرد و این بازه هم زیاد طولانی نخواهد شد. ماکسیموم تا 6 ماه آینده باید این وضعیت تعیین و تکلیف بشه. قبلا هم خدمتتون عرض کردیم وضعیت الان جمهوری اسلامی مثل اواخر قاجار هست. اواخر قاجار هم ایران به حال پادشاهان قاجار به روس‌ها و انگلیس‌ها باج میدادن، ولی خب به قدری سیستم فشل شده بود، به قدری فساد سیستماتیک شده بود، عملاً کار جلو نمیرفت. برای همین آنها تلاش کردن یک شخصی رو آوردن و رضا شاه آمد رو یه سری تغییراتی در داخل ایران رقم زد. الان هم همینه، فرق نمیکنه. جمهوری اسلامی دیگر علاوه بر دیکتاتوری یک سیستم فاسد هست. یعنی مثلا چیزی که ممکنه در کره شمالی و چین برسا دیکتاتوری هست ولی یک سیستم یک دست هست و برنامه ها رو جلو میبره، ولی در داخل جمهوری اسلامی هر برنامه‌ای و هر بودجه‌ای که برای پیاده سازی اهداف خودشون رو تعیین میکنن دزدی میشه. برای همین این سیستم باید تغییر و تحول در درونش رخ بده، نه به خاطر مردم ایران، به خاطر پیاده سازی روندی که در سرتاسر جهان شروع شده، در اکثر کشورها انجام شده و در داخل ایران هم میتونه نقطه عطفش استعفا مرگ علی خامنه‌ای باشه یا به هر صورت یک اتفاقی که به هر صورت برای نظم نوین برای گلوبالیسم جهانی کاری نداره که یک اتفاق درست کنن. یه روز خاتمی رو از آستین در آوردن، یه روز رضا شاه رو از آستینه که خودشون در آوردن، یه روزی به هر صورت رضا شاه رو برداشتن بردن، یه روزی احمدی نژاد رو بردن. به هر صورت ما با این بازی میکنیم. همین اتفاق در خود امریکا هم رخ داده. شما باید فکر کنید که مثلا خیلی سوال میکنن در مورد جو بایدن، گفتم مگه تو فکر کنید تو 320 میلیون آدم از جو بایدن بهتر نیست؟ 100% بهتر، ولی خب دنیا باید طبق یک الگوریتمی جلو بره و ما یک دوره جدید داریم شروع میکنیم که ابتداش پایان جنگ جهانی دوم بود که فاتحان یک الگوریتم رو برای جهان ترسیم کردن و این الگوریتم به شکست منجر شده و باید تغییراتی در درونش انجام بشه و این تغییرات بر صورت با چالش‌های جهانی مثل اپیدمی، جنگ و این روزها بلایای طبیعی همراه است. بر صورت ایران هم جزو این کاشی هستش. بر صورت مجتبی خامنه‌ای تلاش کرده تا این چند سال بنیان ولایت فقیه رو در ایران ضعیف کنه، چون رفتارها رو باید ببینیم. زمانی که اون ویدیوها، فایل‌های صوتی بیرون میاد، اینها همه تلاش خواهد کردش که بنیان اصلی جمهوری اسلامی و روحانیت رو در داخل ایران هدف بگیره. برای همین هیچ آدم عاقلی که قدرت داشته باشه، ثروت داشته باشه و کلید زندان دستش باشه به دنبال این قضیه نمیره که بره توی منصبی بشینه که نه کسی قبولش داشته باشه و اکثریت مردم هم بهش فوش بدن. برای همین هیچ وقت ما رهبر مقتدر دیگه نخواهیم داشت. بعد از مرگ علی خامنه‌ای رهبری و ولایت فقیه هم در داخل ایران تمام خواهد شد، همونطور که با مرگ سیستانی مرجعیت شیعه در داخل عراق و منطقه تمام خواهد شد و ما داریم به سمت یک دنیای حرکت میکنیم تک مذهبی، تک دولتی، ولی خب دنیا به صورت یه ایالتی اداره خواهد شد و هر ایالت موظف هستش که مردم اون منطقه رو کنترل کنه و با قدرت مرکزی بر صورت هماهنگ بشه. یک توضیح کوتاهی بودش که دیدم خیلی سوال کردن در مورد به هر حال مجتبی خامنه‌ای و جانشین رهبری.